در قسمت قبل چند تا از شاپسنگ های قمری همراه با ارزش و شکل درونی معرفی کردیم. بریم سراغ ادامه مبحث شاپسنگ ها، ارزش گذاری و آنالیز قیمت به دلار. سلام و درود خدمت تمام عزیزان و سروران گرامی. قسمت های قبل خیلی از شاپسنگ ها رو معرفی کردیم، از 17,000 تا 1950 دلار و رسیدیم به شاپسنگ قمری. خب بریم ادامه معرفی شاپسنگ ها. سال 2023 کشف شده، تونس، وزنش هم 32 گرم و اندازه برش خورده این شاپسنگ 1.27 در 1.18 اینچ. یکی از شاپسنگ های آکوندریتی که در حال حاضر گروه بندی نشده و که ارزش گذاری 1795 دلار. و توضیحاتی که در مورد خود شاپسنگ گذاشته، شاپسنگ های مرتبط با این شاپسنگ ها در قسمت پایین برای فروش گذاشتن. شاپسنگ شرگوتیت 995 دلار، شاپسنگ مریخی شرگوتیت 6750 دلار و اینجا هم یه شاپسنگ آکوندریت که گروه بندی نشده 13 گرم و گذاشته 25 دلار. خب بریم شاپسنگ هایی که میبینید پالازایت، اینا رو معرفی کردن که بیشترین ارزش رو شاپسنگ های پالازایت دارن یا پالازیت. یک شاپسنگ اوکریت سیاره وستا اومده، شمال غربی آفریقا، وزن 379 گرم با ضخامت 9.9 در 8.5 اینچ. 1595 دلار هم ارزش گذاری شده. اینم برش هایی از خود شاپسنگ، نمای درون شاپسنگ. اینم موارد مرتبط با خود شاپسنگ. انواع شاپسنگ اوکریت 61 گرم 155 دلار. این یکی گذاشتن 183 گرم 1195 دلار و این یکی هم که 101 گرم 645 دلار. شاپسنگ های مریخی و قمری به نسبت شاپسنگ های دیگه ارزش بالاتری دارن و توی تصویرم مشخصه. بعد از اون شاپسنگ هایی که از وستا فور اومدن ارزش بالایی دارن. بریم یکی دیگه از شاپسنگ های قمری رو ببینیم. شاپسنگ قمری سال 2022 موریتانی، محل کشف و وزنش 14 گرم، ضخامت سنگم 2.61 در 1.88 اینچ. این هم نمای درونی سنگ، ترک هایی که در هنگام برخورد به وجود اومده و شکل ها و کندریت های درون سنگ به زیبایی مشخص هستن. شاپسنگ قمری 225 گرمی بوده، در منطقه بیابانی نزدیک مرز موریتانی صحرای غربی کشف شده سال 2022. بعدا سال 2024 به میتو استریم فروخته شده. توضیحاتی هم که در مورد این شاپسنگ داده، احتمال کشفش 1% و جرمی که تا الان از این شاپسنگ پیدا شده کمتر از 1000 کیلوگرم.
جز شاپسنگ های نادر. یکی از دلایل نادر بودن شاپسنگ ها چون شبیه به سنگ های زمینی هستن و متخصص واقعی شاپسنگ هم به سختی تشخیص میده و اینکه خیلی سخت یافت میشن، به خاطر همون تعدادشون خیلی کمه و ارزش بالایی دارن. یک شاپسنگ قمری به وزن 5 گرم $375 گذاشتن. اینجا هم یک شاپسنگ قمری دیگه $1295. این هم یه مدل 8 گرم $695 و یک شاپسنگ کندریتی که $145. شاپسنگ کندریت با آکندریت خیلی تفاوت ندارن، فقط تفاوت در اندازه های سنگ های درون خودشه. سنگ هایی که درون شاپسنگ دیده میشه، کندریت ها به نسبت آکندریت ها یک نواخت و تا حدودی اندازه های سنگ های درونی یک اندازه هستن. آکندریت از سنگ های بزرگ و کوچیک تشکیل شده. قطعه 1.9 اینچ 13 گرم به عنوان کندریت شناخته شده، طبقه بندی شده و $145 ارزش گذاری شده. 13 گرم $145. نوامبر 2022 موریتانی یافت شده. 10 قطعه از این شاپسنگ با جرم 1012 گرم پیدا شده به رنگ قهوه‌ای تیره و نمونه های مرتبط با همین شاپسنگ در این قسمت دیده میشه. شاپسنگ کندریت 88 گرم $125. شاپسنگ کندریت کربنی $195 12 گرم برش 2 اینچی و یک شاپسنگ کندریتی برش 2 اینچی اینجا گذاشتن $275. این هم یه نمونه از همون شاپسنگ دیگه. دقت کنید به شاپسنگ ها، تصویر شاپسنگ ها هرچی بیشتر به شاپسنگ ها دقت کنید، احتمال اینکه تو طبیعت شاپسنگ ها رو تشخیص بدیم بیشتره. الان این جزء شاپسنگ کندریته، اندازه سنگ های درونیش تا حدودی یک اندازه هستن. این هم محل کشفش موریتانی، وزنش 29 گرم، ضخامت برش خورده 2.1/7 $125 گذاشتن. ژانویه 1997 شهر مراکش به کلکسیونرها فروخته شده که در حدود 1000 کیلومتری جنوب ماهامید جمع آوری شده. اینجا هم توضیحاتی که در مورد این گذاشته. شاپسنگ کندریتی غیر فلزی. این هم نمونه های مرتبط با این شاپسنگ، اکثرا تا حدودی به هم شبیه هستن. رنگ قهوه‌ای تیره پس زمینه نارنجی یا سبز دیده میشه. بریم سراغ یکی دیگه از شاپسنگ های کندریتی. این هم یکی از شاپسنگ های قمری. این هم یکی دیگه از شاپسنگ های قمری 86 اینچ 7 گرم $495. مکان یافت این شاپسنگ الجزایر سال 2022 و شاپسنگ قمری به 4 معروف شده. 17 کیلوگرم از این نمونه تا الان کشف شده که بیشتر اونا رو به تیکه‌های کوچیک‌تر تقسیم کردن و برای فروش گذاشتن.
عزیزایی که علاقه‌مندن به شاب سنگ ها تصاویر خوب دقت کنن، چون هرچی بیشتر به تصاویر دقت کنی، چشمت عادت کنه به این تصاویر، موقع شکار شاب سنگ راحت میتونی تشخیص بدین. من سطح شاب سنگ رو ببینی، تخلخل و اون اثر انگشتی های روی خود سنگ هستش، به زیبایی مشخصه. فرو رفتگی هایی درون شاب سنگ نارنجی و زرد به زیبایی روی سنگ مشخصه. خب تا سلامی دوباره، بدرود.